سلام دوستای نازنینم، حالتون چطوره؟ امروز اومدم با یه آموزش خوشمزه دیگه. امروز با هم دیگه میخوایم میرزا قاسمی فوق‌العاده جذاب رو با هم دیگه درست کنیم. تا آخر این ویدیو با من همراه باشین. ولی اول میخوام از این غذای یه ذره تست کنم که ببینم چطوری شده. ولی میدونم فوق‌العاده است. به به. میرزا قاسمی بدون برنج نمیشه. اونم با این سبزی ریحونه خوشمزه. جای همتون خالی. فوق‌العاده شده. تا آخرین ویدیو با من همراه باشین. بادمجونامون رو کبابی میکنیم. حسابی باید روش کبابی بشه. هر چند وقت یه بارم زیر رو روش کنی که همه جای بادمجوناتون کبابی بشه. بادمجونا رو حسابی اینطوری کباب کردیم. میرزا قاسمی مزهش به این بوی دود و کبابی بودن بادمجوناست. حسابی باید اینطوری همه جای بادمجونا کبابی بشه. اینا دیگه الان آماده است. بادمجونا که کباب شد، برای اینکه راحت‌تر پوستشون جدا بشه میذاریمش داخل یه ظرف. به این صورت درشو میبندیم تا راحت پوستشون کنده بشه. حالا بقیه بادمجونا رو میذاریم. یه خورده گازتون کثیف میشه ولی اشکالی نداره، به خوشمزه بودن این میرزا قاسمی ها میارزه. همین بادمجونا رو دیگه من اینجا کبابی کردم. حالا پوستشون رو میگیریم. تو این فاصله که من پوست بادمجونا رو میگیرم گوجارم به سیخ زدم، کبابی میکنم گوجارم. پوست گوجار رو خیلی راحت گذاشتم توی ظرف، درش رو بستم، راحت پوستشون جدا میشه به این صورت. خب من اینجا پوست بادمجونا رو هم گرفتم. میبینین یه مقدار هنوز از رو پوست بادمجونا مونده، اصلا اشکالی نداره. گوجار که حسابی دیگه اینجا کبابی شدن، دیگه آماده است. خب این گوجا هم که دیگه آماده شدن. میذاریم یه مقدار سرد شه و اینکه راحت پوست گوجه ها کنده میشه. الان یه خورده داغه، راحت کنده میشه. به این صورت پوست گوجارم گرفتیم، قاطی بادمجونا میکنیم. حالا حسابی این بادمجون و گوجه رو له میکنیم توی ظرفمون. له کردیم. تفت میدم یه مقدار اگه آب اضافی داره کشیده بشه. تو این فاصله سیر داغمون رو آماده میکنیم. خب یه مقدار که روغن داغ شد سیر رو اضافه میکنم. سیر رو یه تفت میدیم. اگه دوست داشتید طعم سیر رو میتونید سیرش رو یه خورده بیشتر بریزید که فوق‌العاده میشه. حالا اینجا من یه مقدار نمک میریزم. زردچوبه و فلفل سیاه. یه مقدار که همه این مواد با هم دیگه ترکیب شدن، تخم مرغ رو اضافه میکنیم. خب
2 تا تخم مرغ، اینا رو هم تخم مرغ و سیرم با هم دیگه مخلوط میکنیم. فوق‌العاده شده، یعنی بچه عطر سیر و بادمجون کبابی فوق‌العاده است. این تخم مرغ هم که پختش اضافه میکنیم به بادمجون و گوجه‌مون. من اینو بادمجون رو بیارم اینجا بذارم که شما راحت‌تر ببینینش. حسابی حالا این تخم مرغ و سیر رو مخلوط میکنیم با موادمون. من یه مقدار دیگه روغن میریزم که حسابی اینو با هم دیگه سرخ بشن. داشتی میتونی یه مقدارم رو به گوجه بزنیم بهش واسه رنگ بهترش، ولی میرزا قاسمی از اینه که رو به گوجه نداره، با همون گوجه کبابی ها عالی میشه. خب من اینا رو دیگه حسابی مخلوط کردم. حالا یه مقدارم کره میریزم واسه مزه بهتره که عالی میشه. با حرارت پایین زیرشو کم میکنم. اجازه میدم یه رو 20 دقیقه بمونه تا حسابی به روغن بیفته. خب اینم از برنجمون. میرزا قاسمی بدون برنج نمیشه. یه مقدارم من یه دونه کره نصف قالب کره میریزم، یه خورده خیلی خوشمزهش میکنه. به عجب برنجی هم شده. اینجا که دیگه برنجمونم آماده است. بریم سراغ میرزا قاسمیمون ببینیم چی شده. به به بچه از مزهش بهتون نگم، فوق‌العاده شده، واقعا عالی شده. دوستای خوب همینم از میرزا قاسمی ما که دیگه عالی شده. امیدوارم درست کنین و کنار خانواده لذت ببری. ممنونم که تا آخرین ویدیو همراه من بودین. تا یه ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.